هلو گایز، خدا قوت بهتون. خوش اومدید به کانال خودتون گیمینگ امپایر. امشب اومدیم با بررسی کیس خفن گیمینگ و با یک هزینه فوق العاده اقتصادی بخوایم به سیستمی ببندیم که بخوایم توش گیم بزنیم به راحتی و حتی استریم هم بتونیم توش انجام بدیم. فقط قبل از اینکه بریم ببینیم این کیس داخلش چیا هست، دمتون گرم، ممنون میشم که لایک سابسکرایب بهتون نره و حتما توی این ویدیو هر جا سوالی واسط پیش اومد تو کامنت ها از ما بپرس که شخصا میخوایم به جواب بدیم. پس بریم برای بررسی این کیس خفن گیم. خب بچه‌ها، میام از کیس این تقریبا زیبای خفته شروع می‌کنیم. اول اصلا کیسش از توین سته و سه تا فن داره داخلش که این فن قابلیت این داره که مادربرد بسشه و ترکیب رنگ رو یکی بکنه با مادربردتون. مسئله بعدی، ما توی این کامپیوتر از 1200 استفاده کردیم. بچه‌ها شما میتونید 1200 F هم استفاده بکنید به عنوان سی پی یو. ما چرا این کار کردیم؟ ما چون به دلیل اینکه یک می‌خواستیم استریم انجام بدیم، دو اینکه به درد کار رندرینگ و اینامون می‌خورد. اومدیم از این استفاده کردیم. شما میتونید اگه این مسئله ندارید از 1200 F استفاده بکنید. مسئله بعدی هم که داره، این رم تقریبا 16 RGB 3600 هرتزشه که میاد قدرت خفنی رو بهتون میده. مقوله بعدی مقوله این گرافیک خفنشه که RX 580 XFX هستش و 8 گیگ. تمام این ارتباط کامپیوتر رو روی مادربرد H610MA گذاشتیم. البته مدلی که ما انتخاب کردیم وای فای بود که هم وای فای داره هم بلوتوث. حالا شما اگه احتیاجتون نمیشه میتونید تقریبا 300-400 تومن کمتر بدید و مدل معمولیش رو بگیرید. DDR4 بچه‌ها و اینکه یه دونه فرم گذاشتیم واسه خوراک کننده سی پی یو گذاشتیم از برند دیپ کول که بخواد کارو انجام بده و یک SSD ما 1 ترابایت گذاشتیم. SSDش رو 1 ترابایت گذاشتیم که بخواد فضای بیشتری بهمون بده. شما میتونید 512 بذارید، ولی من پیشنهادم بهتون هم 1 ترابایت، چون بازی جدید یه تقریبا همشون 150 گیگ هست و 4 تا بازی 5 تا بازی سیستمتون پر میشه. حتما روی این مسئله اشتراک داشته باشید که SSD بندازید بچه‌ها. بازی جدید و روی SSD یکسر انجام میشه و پورتایی هم که داره تقریبا خیلی پورت خفنی داره بچه‌ها. اینا که واسه جای آنتن بلوتوثشه. حالا 3 تا پورت، 2 تا پورت USB 3 داره، 4 تا پورت USB 2 داره. گرافیک هم تقریبا یه پورت اشتراک و چند تا دیسپلی پورت داره. حالا ویژه‌ای هم که هست و داستانی که هستش اینه که بریم واسه اسمبلش، بریم پیش بچه‌های آپادانا، بریم توی استودیو اونا و ببینیم که این سیستم رو چجوری کانفیگ کرد. بچه‌ها بهتون پیشنهاد میکنم تا آخر ویدیو با ما باش. لحظه به لحظهش توضیحاتی هستش که فوق خفن به درد میخوره این سیستم ببندید. پس بریم پیش بچه‌ها آپادانا و ببینیم اونجا چه خبره. بریم و برگردیم. بچه‌ها رسیدیم به قسمت اسمبل این سیستم که من توضیح دادم و قرار امروز آقا صالح عزیز به ما توضیح بده که قرار چه سیستمی با هم اسمبل بکنیم و توی بازی چه FPS میده و یه سیستم فوق العاده مقام سربست. آقا صالح در خدمت شما. سلام بچه‌ها، امیدوارم از این ویدیو لذت ببرید. در کنار آقا عرفان کل هستیم. یه سیستم همونجوری که آقا عرفان گفتن معقول به صرفه با بودجه کم، یه H610 MA وای فای D4 داره با یه دونه خنک کننده آیس بلید گیم مکس و سی پیش هم 1200 معمولی همون آیتیلی خودمون میشه. رمش هم 16 گیگ با باز 3600 و یه NM620 1 ترا و کارت گرافیکش هم گل بازاره، مثل نقل و نبات RX 580 هستش و قلب تپنده این سیستم هم ST40F از برند سیلورستون. ما کیسی هم که آقا عرفان انتخاب کردن کیس تویستد ماینز ایپکس هستش. ببخشید الان دیگه میریم برای اسمبلش. بعد میخوان استریم بگیرن، بعد کلی ویدیو قراره از بازی ها داشته باشید، شما هم لذت ببرید. بریم برای اسمبلش ببینیم. فقط یه نکته من اینجا بچه‌ها اضافه کنم واسهتون. ما میتونیم 1200 F بندازیم، ولی چون این سیستم قرار باشه استریم بشه با OBS حتما معمولش گرفتیم. چرا؟ چون با خود کارت گرافیک سی پی یو بخوام استریم انجام بدیم که فریمام تو بازی اوف نکنه. خب عزیز بریم سراغ. خب بریم برای اسمبل سیستم شما که این چند تا پای SSD داره؟ در کل آره H610 ها تنها مدلیش که 2 تا M2 میخوره همین H610 MA که حالا D4 D5ش و وای فایش هم فرق نمیکنه، کلا سری MAش میخوره 2 تا M2 میخوره، ولی از بقیه H610 ها همشون فقط یه دونه
M2 میخورن. بعد به لحاظ تعداد اسلات های رم 2 تا اسلات رم میخورن کل H310 ها و تا 64 گیگ رم، یعنی به ازای هر اسلات یه دونه رم 32 گیگی رم میشه گذاشتشون. 3200 هم میتونید بذارید، ساپورت میکنه. MA بله میتونید بذارید، با آپدیت بایوس جدیدش 3600 هم به راحتی میشه گذاشت که ما همین الان رمی که برای شما گذاشتیم 3600. بعد در کل ماکسیموم CPU هم که میتونید روی این مادربرد بذارید سری i5 های غیر کاه، فقط هم روی MA. مثلا روی MA شما هم همه i3 ها رو میتونید بذارید، هم i5 12400 13400 هم Fش هم حالا معمولیش و حتی 4 فرق میکنه پایش. نه پایش فرق نمیکنه. کلا CPU های i7 و اینها توانی که نیاز دارن بگیرن از بخش تغذیه های مادربرد توان بالاییه و با اینجور مادربرد ها با این توان های هولوش مثلا ماکسیموم 100 وات، خب شما نمیتونید یه سی پی 150 واتی بذارید روش. مثلا 1200 هولوش 45 6 وات توی پیکش مصرف میکنه، 12400 هولوش 60 وات مصرف میکنه، 13400 یه خیلی بهتره کنه 90 وات مصرف میکنه و میشه روی این سیستم همشون رو گذاشت. 14400 میتونین بذاری. مثلا ارتقاش هم بس میتونن میکنن. بله. بعد دیگه بخوایم نکاتش رو بگیم، اینکه این H310 با H310 های دیگه خب تفاوت داره، یعنی اینجوری نیستش که فکر بکنیم هر H310 با اون یکی برابره. ما H310 MR داریم که حتی این هیت سینک روش نداره، تعداد فازهای برقش نصف H310 MA و در واقع تنها CPU که شما میتونی روش استفاده بکنی i3 ها هستن. حتی i5 12400 رو هم نمیتونه درست تغذیه رسانی بکنه بهش، خاطر اینکه کلا هولوش 57 وات توان ماسفتاش هست برای برق رسانی. به لحاظ آپشنی هم باز MA USB هایی که داره، یعنی USB 3 هاش جن 2 هستش و 3 و 2، ولی بقیه 610 ها همه USB 3 جن 1 هن. یه نکته در مورد تایپ سی کیس ها گفتی به این مادربرد وصل نمیشه. آره، برای اینکه تایپ سی کیس ها وصل بشه به مادربرد شما حتما باید B760 داشته باشید. اونم B760 ترجیحاً سری تاف که بتونید کامل از پهنای باند اون تایپ سی استفاده بکنید، وگرنه الان که اصلا سوکتش رو نداره روی مادربرد که ما بتونیم پنل رو وصل بکنیم و اون یکی هم اگه B760 یه سری تبدیل‌ها هستش بهش میگن A-C. شما میتونید رو تبدیل بکنید، USB معمولیتون به USB یا به تایپ C تبدیل میکنه. من حالا اونم بعدا براتون میذارم، مدلی که گرفتم باش حتی میکروفون هم میتونید وصل بکنید. خب اون خیلی از بچه‌ها گفتن میکروفون تایپ C نمیشه، ولی خب من به وسیله اون تقریبا A-C که گرفتم کارو انجام داده، قشنگ ساپورت میکنه، میکروفوناتون هم میتونید بهش وصل بکنید تایپ C. خب خمیرش هم بزنیم و خمیر رو هم بهترین حالتش اینه که حالت ضربدری بزنیم. خیلی هم نیاز نیست تا لبه های سی پی یو ببریم، بخاطر اینکه اون ساختمان اصلی سی پی یو اون 40% فضای مرکزی چیپو تشکیل میده و بیشتر از اون مثلا به گوشه ها اگه بزنید هیچ تاثیر دمایی نداره که هیچ، باعث ریختن بیرون میشه و چون خمیر سیلیکون انتقال حرارت بالایی داره، گرمای روی سطح سی پی یو رو به کناره های سی پی یو انتقال میده. یعنی اینکه توی کلا اسمبل هم این هیت سینکی داریم میذاریم چه سی پی یو جواب میده. حتما یه سری سی پی یو، یه سری از این هیت سینک هستن که توش مایع و ایناست. بله. اونها به درد سی پی یو سری کا میخوره. آره، چون خیلی گرمای زیادی تولید میکنن، با ایر کولر نمیشه خنک کرد، من اینکه ایر کولر خیلی گرون قیمتی استفاده بکنیم که باز هم تو خیلی از سی پی یو جواب نمیده. مثلا شما فقط 13600 کا رو میتونی یه کولینگ
قول ایر براش بذاری، نه برای 14900K مثلا هیچ ایر کولینگی. در مورد بازار ایران دارم صحبت میکنم، هیچ ایر کولینگی نیستش که ما داشته باشیم و بتونیم ببندیم روش. و نه اگه شما بخوای بازار جهانی رو در نظر بگیری، برند نوکتوا کولینگایی داره که به راحتی میتونه 14900K رو خنک بکنه، حتی بهتر از واتر کولینگ ها هم میتونه خنکشون بکنه. خب باشه، از این بیاریم که جمع جورتر باشه. بریم سراغ SSDش. آره این SSD SSD هم چقدر که ساپورت میکنه؟ تا چه حجمی؟ آره. حجمش اهمیتی نداره. مثلا شما اگه SSD 8 ترا هم پیدا بکنید، M2 8 ترا که خوب تو بازار ایران نیست، میتونید بذارید. به لحاظ حجم نمیشه گفت محدودیت خاصی داره، ولی خب جن 4 هستش این M2 و من فراموش کردم پیچ M2 رو در بیارم. و یعنی شما M2 های جن 4 رو مثل 980 پرو، 990 پرو اینا رو میتونید روش ببندید و از ماکسیموم سرعتش استفاده بکنید. البته خب خیلی چیزای خورده غیر منطقیه، مثل اینکه آیا سی پی یوی من اونقدری قدرت پردازشی داره که من بخوام بیام یه جن 4 با سرعت خیلی بالا بذارم و اصلا تغییر احساس میکنم یا نه، که خب تو خیلی از مواقع جواب نه و همون پی سی آی تیری کاملا پاسخگوی جواب شماه. یه سوال دیگه، اگه HDD بندازیم با همین SSD که داریم میذاریم تفاوت ایجاد میکنه واسمون یا نه؟ اگه جدا بذاریم منظورتونه یا به جای جدا بذاریم؟ نه، مگه اینکه شما سیستم عامل رو بذاری که مثلا حتی خب بلک خیلی گرونه. آره ولی خب بالاخره حتی شما گلد هم بخواین استفاده بکنیم باز هم هیچ وقت نمیتونید سرعت SSD رو بگیرید، چون بالاخره حتی SSD ساتا، چون توی بحث اطلاعات، این خونده شدن اطلاعات، هارد دیسک عملکرد مکانیکی داره و بالاخره یه دیسکی با هر سرعتی که میچرخه باید به یه نقطه‌ای برسه و هر دوری که میزنه یه سیکل اطلاعات از روش خونده بشه. البته بچه‌ها من اضافه بکنم تو این شرایط بازار فعلی ایران SSD به صرفه تره، درسته؟ دقیقاً به صرفه تره. حالا سرعت بیشتر اطلاعات میتونید دریافت کنید یا خواندن نوشتنش خیلی باز. این الان این SSD بنزین تو چقدره؟ این 3500 مگه. 3500 PCI تیری 3x4 بهش میگن. و اینکه رم رو هم رو اسلات اول میذاریم. یه نکته هم داره، مادربردایی که 2 اسلاتن فرقی نمیکنه رم رو روی کدوم بذاریم. مادربردای 4 اسلات 2 تا اسلات خاکستری دارن، 2 تا اسلات مشکی. روی ایسوس این شکلیه، اول 2 تا اسلات خاکستری و پر بشه و بعدش 2 تا اسلات مشکی. یعنی اگه شما 2 تا رم داشته باشید مثلا 2 تا یا 4 تاش از سمت خود سی پی یو شمرده میشه. مثلا 4 تا که داره شما رو اسلات 2 و 4 اول باید رم بذارید. اگر نذارید اصلا روشن یعنی بالا نمیاد. 90% مواقع اصلا سیستم بالا نمیاد. دواله دیگه. حالا شما میتونید تک بندازید. آره تک هم میخوایم بندازیم، باز باید رو یکی از اسلات 2 و 4 بندازیم. پاوری هم که برای این سیستم در نظر گرفتیم 400 وات سیلورستونه. خب به نظر خیلی از اساتید اینه که نه پاور 400 کمه برای این سیستم، ولی در صورتی که بخواید شما درست حساب بکنین اصلا کم نیست. از چه نظر میگم؟ این که یه سی پی یویی داریم که ماکسیموم واتی که داره ما بگیریم 50 وات ماکسیموم و کارت گرافیک رو ماکسیموم بگیریم 180 وات، به نسبت اینکه RX 580 چیپ یه مقدار پرمصرفیه به نسبت قدیمی بودنش. بگیریم که اون 180 وات اونجا مصرف میکنه، با 50 وات این ور میشه 230 وات و 20 وات هم کل مادربرد رو در نظر بگیریم میرسیم به 250 وات پیک توان. حالا این پیک توان چیه؟ یعنی سی پی یو شما، کارت گرافیک شما و رم شما، M2 شما، همه اینها زیر 100% لود قرار بگیرن. در صورتی که خب توی گیم زدن، توی رندر گرفتن تقریبا این اتفاق هیچ وقت نمیفته. اگه بخواد این اتفاق بیفته سیستم کرش میکنه. و سر همین موضوعی که میگیم 250 وات تا 400 وات، 150 وات فضای مفید داره و نه به پاور فشار میاد نه اتفاق خاصی میفته برای سیستم و یه پاور 400 وات کاملا کافیه.
حتی شما بخواید 3090 هم استفاده بکنید در کنار سی پی یو مثل 13900K 100 وات توان مادربرد رو در نظر بگیریم، 250 وات سی پی یو رو در نظر بگیریم میشه 350 وات و 350 وات هم پیک مصرف کارت گرافیک رو در نظر بگیریم مجموعاً میشه فکر می‌کنم 700 وات و شما با یه پاور 850 وات میتونید اون سیستم رو راه بندازید. ولی در کل همیشه میگن یه پاور 1000 وات ببند که حالا نظر خیلی از فروشنده هاست، ولی بحث توان پاور نیست، بحث اون کیفیت پاوره که شما پاور با چه کیفیتی باشه، از چه برندی باشه که عمر قطعاتت آسیب نرسونه و عمر قطعاتتو کم نکنه. این هم کارت گرافیک. کارت گرافیک سه تا دیسپلی پورت داره، یه دونه HDMI داره، یه دونه هم DVI داره. که شما سه تا دیسپلی پورت، یه پورتی تخصصی برای شبکه، برای تصویر، بیت رنگایی که میتونه انتقال بده از HDMI بالاتره، فریم ریتی که HDMI میتونه انتقال بده ماکسیموم 144 هرتزه، ولی دیسپلی پورت تا خیلی میتونه فریم ریت رو انتقال بده. دیسپلی پورت برای مانیتورهای با فریم ریت بالای 144 هرتز پیشنهاد میشه، ولی اگه مانیتورتون 144 هرتزه همون HDMI هم وصل بکنی کاملا کافیه و نیازی نیستش به کابل بالاتر. چیز تنظیمات بایوس داره، اونا رو میتونی توضیح بدی؟ تنظیمات بایوس حالا خیلی تنظیمات خاصی برای یه کاربر نمیشه توضیح داد که شما چی کارا میتونید بکنید باهاش، چون نمیگنجه، مثلا تصویری باشه. ولی یکی از کارهایی که شما میتونید بکنید روشن کردن XMP. XMP چیه؟ اکسترا مموری پرفورمنس، یعنی بالاترین حد پرفورمنس اون رم. شما مثلا رم 3600 5200 هر رمی بذارید روی مادربرد و برید توی محیط ویندوز برای اولین بار، اگه نگاه بکنید فرکانس رمتون اگه DDR4 باشه زده 2666 یا 2400، اگه DDR5 باشه زده 4000 یا 4800. ولی میبینید که من رمی که خریدم 5200، چرا اینجا داره کم میشناستش؟ کم نمیشناسه، در اصل به خاطر اون بحث روشن نبودن XMPش میاد فرکانس پایه رو لود میکنه که شما باید XMP رو از داخل بایوس فعال بکنید که بیاد و حد بالای رم رو فرکانسش رو بشناسه. ولی بچه‌ها زیاد دست بایوس نزنید، این پیشنهادم از شما. آره بایوس یه خورده تخصصیه و تو نرم افزار شما هر تغییری که بدید تو ویندوز نمیشه کارش کرد، ولی بایوس دیگه باید برید یهو دیفالتش بکنید. یه سری تنظیماتی هم که ممکنه فروشگاه قطعاتتون احتمالش هست اگه ولتاژا رو بخواید دستکاری بکنین قطعاً آسیب زننده میشه به سیستم. این نور این RGB رو بچه‌ها کجا تنظیم می‌کنن؟ ویندوز میشه؟ بله توی محیط ویندوز باید تنظیم بشه و بستگی به برند مادربرد باید با نرم افزار خود مادربرد تنظیم بشه. حالا قطعاتی که ARGB هستن فقط این شکلی هستن. مثلا الان این کولینگ وصل به مادربرد، رم مستقیم وصل به مادربرد و فنایی هم که رو کیس هست حالا اسمبل بکنیم نشون میدیم، اونا هم به پورت دوم هدر 5 ولت مادربرد متصل میشه. آره همشون رو میتونید با نرم افزار برای ایسوس آرموری کریت، مثلا برای MSI باید MSI سنتر رو نصب بکنید و اونجا داره تنظیماتش. بعد اینکه این کیس شیشه حرارت دیده است، روش هم یه برچسبی حالا خورده که این شیشه حرارت دیده است و مثلا از بغل از این طرف ضربه اگه بهش بخوره به سختی میشکنه. شیشه‌های حرارت دیده اصولا از گوشه هاشون خیلی حساسن، اگه به گوشه ضربه بخوره منفجر میشن و منفجر شدنشون هم به خاطر اون خاصیتشونه. چه خاصی ضربه بزنید و وسط بزنید. آره مثلا ممکنه با لگد بزنین تو در کیس هیچیش نشه. اوکیه مثلا. آره این تویستد مایز نسبت به قیمتی که الان داره شیشه‌اش سنگین، با نسبت قیمتی که الان داره ارزش خرید داره. حالا توی کشور ما هر چیزی توی مجازی خیلی بولد میشه قیمتش سریع میره بالا، ولی خب امیدواریم که این کیسه نره. با قیمت 2900 کیس خوبیه
که هم فناش ARGB هم تایپ C داره، هم شیشه بغلش حرارت دیده است، شیشه معمولی نیست یا تلق نیست. و بچه یه نکته هم در نظر بگیرید، یه سری کیسه گیرین و اینا هستش که اگه شما بگیری کارت گرافیکو وقتی که میذاری یه خورده بعد با یه زاویه نصب کنید. دقیقاً به خاطر اینکه ورقشون ورق استانداردی نیست، تو طراحیشون طراحی درسته ولی موقع اجرا به خاطر کیفیت پایین، دقت پایین دستگاه و حالا اون ورقه خورده این معضله پیش میاد. حالا ما رنج قیمت‌ها رو بهتون گفتیم دیگه، ولی خب این با دلار این چندش؟ 7 تومن 69 تومن تقریبا 69 خورده نزدیک 70 خورده تومن. نزدیک 70 ما این رنج این کامپیوتر داریم جمع می‌کنیم با این قیمت. آره با قیمتش هم دیدیم قیمتش شد چقدر؟ شد 28 و 28 و نیم 28500 شد کلاً. حالا با افرادی که عزیزان در خدمتتون میذارن یه سری حالا موس و کیبورد و مثبت اینا هم به خدمتتون میذارن بچه‌ها به صورت رایگان. اشانتیون سیستم فعلا توی جشنواره‌مون هست. بچه‌های تهران که چی، بچه‌های کل ایران هر کی خواست جمع کنه آیدیشون رو میذارن، برید تو پیجشون حتما ازشون خرید نظر لطفا. بعد اینکه اسمبل و اینها هم کلا توی مجموعه ما رایگانه، نصب نرم افزار، بازیایی که میخواید و گارانتی مادام العمر میدن نرم افزار. روی سیستم خدمات پس از فروش مادام العمر میدیم، یعنی اینکه شما هر زمانی سیستمت به مشکل خورد مستقیم میای پیش ما. اگه مثلا میگم مادربرد خراب شده باشه، بابت باز و بست مادربرد هیچ هزینه‌ای از شما دریافت نمیشه. اگه مادربردتون حتی ارسال واسه گارانتی اینا فکر کنم انجام میدیم. آره خودمون انجام میدیم، هیچ هزینه‌ای از شما نمیگیریم. بچه‌ها سیستم داره یواشاش سرپا میشه. این همون سوکتیه که برای تایپ سی تایپ سی است که الان وصل نمیتونیم نمیشه حرکت بزنیم واسه اون چیزی. نه نمیخوره به مین، این شکلیه. آره مثلا اینو نگاه میز دفتر نهاد تاف داره. خب اینو تبدیل نداره مثلا بگیرم بچه‌ها؟ فکر نمی‌کنم داشته باشه. حالا من این موضوع بررسی می‌کنم بچه‌ها. اونم تبدیل میتونم پیدا کنم. شاید تبدیل پی سی آی باشه که به پی سی آی ایکس وان مادربرد وصل بشه، شما بتونید مثلا حرکت رو بزنید. سوال مثلا پیش اومده این قسمت این تو من نفهمیدم چیه این چی مثلا؟ اینا آنتن وای فای بلوتوثه. داره تو خودش. بله تو جعبه مادربرد آنتنش رو برمی‌دارید متصل می‌کنید. بردش چقدر چند متر تقریبا جواب میده؟ تقریبا به اندازه یه دونه وای فای دو آنتنه. دو آنتنه آره، چون دو تا آنتنه که میاد وصل میشه و مشترک میشه. بردش برد خوبیه. اگه آنتن وصل نکنید گوشی حتی اینجا هم بذارید شاید دو تا آنتن توی ویندوز پر بشه، ولی اون آنتن که متصل میشه خب حالا بچه تست سرعت وای فای شو با اون مودمی که ویدیو قبلی گذاشتم تست میکنم بهتون میگم که چجوریه سرعت وای فای شو. اینو مثلا آقا میری یه جا بهت میگه خب یه مادربرد بهت H310 بدم. H310 چی بدم؟ من رفتم پارس خریدم. پارس چی خریدی؟ تیو خریدی؟ الیکس خریدی؟ چی خریدی؟ اسمش اسم پارسه، اینم اسمش H310 ولی 1000 تا مدل داره با کارایی‌های مختلف، با همون امکانات مختلف. گفتم مثلا شما روی MR نمیتونی حتی i5 بذاری واسه اینکه نمیتونه برق مورد نیاز اون رو تامین بکنه. در کل بخوام بگم شما رو همین مادربرد i9 14900 KS هم میتونی بذاری، روشن میشه میاد بالا، ولی بهت به اندازه یه دونه i5 13400 پرفورمنس میده. و همین سادگی. این چیزا رو رعایت کردن توی سیستم. بله. رعایت نکنی خب خیلی از حتی فروشنده ها رعایت نمیکنن و فقط یه چیزی بگم بهت، حالا سوء تفاهم نشه تو همکاری شما، ولی خب خیلی‌هاشون این کارو انجام نمیدن، یعنی اصلا نمیدونن این مسئله. آره علمشون از قصد نیست. من میگم آره میگم دیگه علمشون نداره. دقیقاً من میگم آقا مثلا اینا یه وقتی بیزینس من اینه شغل من اینه یه تحقیق بکنم در مورد دقیقاً اینا، با دو تا تست با نرم افزار بگیر. مثلا نرم افزار اومده حالا بچه‌ها جلوتر براتون میذارم.
میگی بهش چه سیستمیه، بعد بهت میگه که چقدر اینا با هم یه سینکه، دقیقاً یه محدوده قرمز و سبز داره. دقیقاً باتلنکش رو بهت میگه. آفرین، باتلنک اینا همه روشون توضیح میده. ولی خب مثلا یه چیزی که هست اینه که روی H310 B760 های سری پرایم ایسوس شما فقط روی B760 Z790 شو نمیده. شما اصلا نمیتونی سی پی یو سری کا بذاری. یعنی مثلا رو B760 پرایم با اینکه B760 ولی شما نمیتونی مثلا به i5 13600 کا بذاری، بازم به خاطر ضعیف بودن تغذیه‌شه. ولی خب خیلی از همکارا هستن حالا به قول شما به خاطر اون عدم آگاهی میبندن و پرفورمنس پایینی میگیرن و هم مشتری ناراضی میشه، بدبین میشه نسبت به قطعاتش، هم نسبت به همه فروشگاه‌ها بدبین میشه. ولی کانفیگ یه چیزی، یعنی کلا سیستم واقعا یه امر تخصصیه و اطلاعات میخواد. شما گذرگاه شما فکر کن مثلا یه دونه تونلی دارید 2 تا لاین بیشتر نداره، خب ساپورت نمیکنه اگه تو 1000 تا دونه ماشین رو با هم دیگه بخوای بدی تو اون تونل. دقیقاً بله. گذرگاه هم چیپست این مادر بسوسه سینک کننده بین سی پی یو و چیپستش. دقیقاً چیپستاشو بعد ببینی اصلا شما مثلا یه دفعه ببینی یه سی پی یو خیلی بالاتر بخواد بندازی، نمیدونم یه رم بالاتر بخواد بندازی یا گرافیک بالاتر بندازی، اصلا اون چیپست بده اجازه این موضوع نمیده. دقیقاً. ولی خب میان میگن چی میگن؟ آقا میخوام یه پرفورمنس بالا واسه، ولی فقط روی سی پی یو مانور میدن، در صورتی که خب بحث مهمتر از سی پی یو داریم توی سیستم. یا مثلا DDR5 میبندن روی 12400 میان رم 5200 5600 میذارن، رو حتی 13400 هم میتونه اصلا تا 4800 ساپورت میکنن. یعنی اصلا بستن سی پی یو های غیر کا، سی پی یو های رده پایین برای DDR5 بستنشون اصلا از بیخ اشتباهه، به خاطر اینکه شما وقتی DDR5 رو 4800 میبندی CL چنده؟ CL 40 و CL تایم تاخیر شماه. ولی وقتی DDR4 میبندی با باس 3600 اگه ببندی CL 18 و باز هم یه CL پایینی رو داری به نسبت. سر همین موضوع اصلا مناسب تره DDR4 که شما بیای DDR4 ببندی برای سیستمت توی سی پی آی رد پایین، هم برات ارزان‌تر میفته، هم به خاطر اون CLش پرفورمنس درست تری بهت میده و نیازی نیستش که حتما بیای DDR5 ببندی که فکر بکنی DDR5 حتما پرفورمنس اون خفنه رو میخواد بهت بده. بچه‌ها فقط این موضوع رعایت بکنید، همیشه تو خرید اینجور سیستم، حالا چه موبایلش باشه چه سیستمش و فلان، حتما برید پیش متخصصش، برید کسی که اطلاعات کاربری داره. ببین تو وقتی از طرف یه سوال میپرسی میگه آقا مثلا باسه این اگه اینقدر باشه این رم با اون باسه اونقدر چه فرقی میکنه رو سی پی یو من نمیدونه، یعنی آقا بذار برو، واقعیت همره، یعنی بذار برو، اگه نمیدونی طرف نمیدونه با خداحافظی خوشحالش. دقیقاً چون چون داری زمان و هزینه‌ت رو میذاری یا و در آوردن اون پول خیلی سخته. در آوردنش میکنه شما میای با یه امید آرزو این سیستم میگیری میگه آقا من برم باش فلان میکنم، بعد میری توی اون قسمت میبینی اون قسمت لگ میره. دقیقاً. یعنی اصلا کامل همه چی از چش میفته. من کار سیستم تمومه. اسمبل کلا امر خیلی زمانبری نیست، حتی اگر به صورت اصولی اجرا بشه که حالا ما مرتب داریم جمع و جور میکنیم همه سیستم ها رو، خیلی زمانبر نیست اسمبل. جمع و جور در آوردنش خیلی مهمه و کار سخته بچه‌ها. تو بخوای یه جوری در بیاری که الان سیستم‌های الان دیگه یه شیشه است دیگه، همه داخلش رو می‌بینن. خیلی مهمه و این نظربندهای این کیس هم به نظر من خوبه واسه همین. درسته حالا من اوکی برای همین سیستم با این تعداد از حجم سیم کافیه. چون شما مثلا اگه بخوای یه واتر کولر 240 خب تو سقف این جا میشه، بخوای واتر کولر 240 ببندی یه ذره اذیت کننده میشه منیج کابل هاش. بهترین منیج رو بین همه برندهای کیس میشه به کولر مستر و لیانلی اختصاص داد که بگیم اینا بهترین بخش رو میذارن برای منیج، بهترین فضا رو اختصاص میدن برای کابل منیج سیستمتون و خب پیشتازن تو صنعت کیس. شما یه پشت کیس رو میتونید اینجا نگاه بکنید تا من کارتو جا بزنم. اون دو تا کابلی که بیرون گذاشتی واسه گرافیکه؟ بله الان وصل میشه به کارت گرافیک. بخش آخره دیگه. دو تا لاین میخوره بشه یه دونه. کارت گرافیکه؟ کارت گرافیکه یه دونه 8 پین میخوره. درست.
ولی خب روی اون دوتا گذاشتن. بعدها یه نکته ای، کارت گرافیکایی میذارید که 2 تا 8 پین میخورن. اگه پاورتون یه دونه دست سیم این شکلی داشت اصولا نباید جفتشو استفاده بکنید. حالا منظورم چیه؟ کارت گرافیکای آره باید از لاین‌های مختلف استفاده بشه. حالا بستگی به مدل کارت هم داره. مثلا اگه 3060 Ti باشه از یه دست سیم اشکالی نداره استفاده بکنیم، ولی مثلا اگه 3080 باشه باید 2 تا دست سیم متفاوت بیارید و اگه بخواید انشعاب این شکلی از یه دست سیم بگیرید هم دست سیم داغ میکنه، هم احتمال آتش سوزی هست، هم پرفورمنس کاملی بهتون نمیده چون نمیتونه جریان مورد نیاز پاور رو فراهم بکنه. تو فقط دستش کردی به چرخ و بچه‌ها ببینن اصلا چقدر قشنگ خوابیده. ببین چیست. آره صاف میخوام. این خیلی مهمه چون یه ذره زاویه حالا شاید به نظر شما بگه آفرا نره، ولی توی پی سی آی فشار میاره، ممکن لاینا خوب اتصال برقرار نکنه. بعد این مدت هم فناشون به صدا میفته. آره چون کجه به یه طرف بوشش بیشتر فشار چون تراز نیست مشکل میخوره. این کارت اگه از پشت بخواید این شکلی ببینید کاملا یه زاویه 90 درجه ساخته. حتی بینشون ها کن چقدر قشنگ خوابیده. ایرانی ها میخوان ولی نمیتونن. دوست دارم ولی چون آدمای درستی استفاده نمیکنن. یعنی خب ما تو کمپانی‌های خارجی هم داریم مهندسایی که ایرانی هن. خب از اون مهندسا استفاده نمیشه. دیگه خوباش صادر میکنن. دقیقاً. خوباش فرار میکنن دیگه. خوباش میرن چون ما چند نفری هم تو فامیل داریم اینا رو صادر کردیم کانادا. فعلا منتظریم که کانادا میشه که از همین سلام میکنم پسرمای عزیزم کانادا رو سالم نگه دارید. این که توی انتخاب برند هم حواستون خیلی باشه. برندها تاثیر مستقیم تو عملکرد سیستم شما تو عمر سیستم شما دارن. یعنی ما میتونستیم بیایم پاور گرین هم استفاده بکنیم. نمیگیم بی کیفیته ولی خب نسبت به قیمتش نمیارزه. وقتی برند خارجی بگیریم. وقتی کاب منیجش درست باشه به راحتی آره باشه خوبی باد نمیکنه. آره معلومه. بعدها اگه قطعی میخرید که مشما داره روش از قطعات داخلی سیستم خواهشاً بکنید مشماشو. دما رو میبره بالا. بله جلوی چیزو میگیره. آره انتقال حرارت رو میگیره خصوصا روی کارت گرافیک. اینم بچه‌ها بود روش میکنه. میرسیم به این بخش. این داخلشه. من داخلشو کندم که دیگه نیازی به باز کردن نباشه. بعد ولی بیرونش رو دیگه رسید به مقصد باز. آره خودتون زحمتشو بکشید. این مشمع‌ها رو هم میچسبونن که کثیفی و لک و اینا نمیشه نداره. آره ولی کثیفی موقع چیزایی میچسبه که پاک کردنش میره راحتی. خب این هم سیستم شما زنده بشین. خب بریم برای نصب ویندوزش و تستاش و ایناش. خب بچه‌ها برگشتیم استودیو. امیدوارم که لذت برده باشید. بخش اصلا کلی اطلاعات خفن من بچه‌ها خودم رو بمون و امیدوارم که کلی اطلاعات گرفته باشی و سوالات در این حل شده باشه. اگه سوالاتی تو ذهنت هست که می‌خوای بپرسی حتما از تو بخش کامنت‌ها ما بپرس تا ما جواب رو بهتون بدیم. و ما اصلا این ولاگ‌ها رو واسه این می‌سازیم که شما بخواید آشنایت بیشتری داشته باشید موقع خرید. بچه‌ها حتما نمی‌خواد سیستم خیلی خفن بخرید 60 تا 70 میلیون پول بدی بخاطر اینکه بخوای باش بازی بکنی یا سری کار دیگه رو انجام بدی. آره اگه نسل جدید بازی‌ها رو بخوای انجام بدی مثلا مثل جی تی 6 که داره میاد یا نسل‌های بالاتر تو همسن اون با این سیستم نمیتونی. ولی خب خیلی از بازی‌های روز دنیا که پرطرفدار میتونی با این سیستم تجربه بکنی و حتی کار رندرینگ انجام بدی و حتی کار استریم. ما داریم استریم می‌کنیم شبا
با این سیستم خیلی از استریم با همین سیستم داره انجام میشه و کیفیت استریم رو شما خودتون دارید مشاهده میکنید. از لحاظ بعدی هم که میخوام بهتون بگم، ما این سری بازی‌ها رو این ران کردیم. حالا بازی‌ها چی بوده؟ اولین بازی که توش ران کردیم کانتر استریک 2 بود و تو بکنم بخش های، آره یه های بودش یا اولترا های بود. تقریبا چیزی اولوش 120 تقریبا اف داشت شما میدم. ولی بچه‌ها شما رو تعجب کنید، من مثلا یه سری از اف ها نذاشتم چون LCD که من دارم یه خورده 4K بچه‌ها و این کارت گرافیک رو 1080 و 4K که میندازه به خاطر اینکه بخواد ابعاد رو بزرگتر بکنه یه مقدار افت FPS هست. مسئله بعدی واسه اون تست FPS اینه که عزیزان میان این کار رو انجام میدن. یکی اینکه سیستم خالیه، فقط بازی‌ها روشه، فضای خیلی خفنی توی سیستم هست، سنگین نیست منظور سیستم. دو که توی یک اتاق کاملا خنک و حالا بهینه شده میان این کار رو انجام میدن. و سوم مثلا اینکه دور فنای سی پی و فنای گرافیک و اینا رو زیادتر میکنن که بیشتر خنک بکنه. ولی ما نه، توی شرایط کاملا عادی و داشتیم کار انجام میدادیم. مسئله بعدی اینه که بچه‌ها وارزون موبایل هم مثل اوکی پلی داد، ولی ما توی استریم که داشتیم انجام میدادیم یه مسئله رو برخوردیم. تو بعضی از بازی‌ها مجبور شدیم یه هوا مثلا کوالیتی رو بیاریم پایین. چرا؟ چون موقع استریم یه کوچولو بهمون لگ میداد بازی. مثلا توی بازی آنچارتد 4 خب میدونی بازی اختصاصی خود سونیه و روی پلی‌استیشن 5 بوده، بعد حالا روی پی سی هم عرضه شده. حتما برای این بازی بعد شما اس‌اس داشته باشید، گرافیک تقریبا زیر 6 جواب نمیده و این حرفا. ما آنچارتد 4 رو تو بخش اولترا های توی بخش اولترا داشتیم واسه رندر می‌کردیم، تقریبا چیزی اولو شد 64 65 FPS میداد و خیلی هم بازی روون عادی بود. ولی خب وقتی اومدیم توی استریم مجبور شدیم گرافیک رو یه پله بیاریم پایین‌تر بذاریم روی های، ولی کوالیتی و تکستور رو ما روی همون تقریبا اولترا گذاشتیم. خاطر بیشترین کیفیت رو ما بده توی حالا اون رندری که داشتیم می‌کردیم و اون آپلودی که داشتیم واسه شما عزیزان می‌کردیم و استریم که داشتیم انجام می‌دادیم. بازی دیگه هم که رو شام کردیم دوتا 2 بود. دوتا 2 هم خیلی خفن بود، 80 100 FPS میداد، حالا FPS یادم نیست. و رزیدنت اویل ویلیج رو روش رفتیم، رزیدنت اویل 2 رولوشن رو اولترا رفتیم. FPS جواب بازی توش خیلی حال میده و سیستمی که کم نمیاره. بازم بهتون میگم بچه‌ها، ما چون برای کار رندر و استریم و اینا می‌خواستیم سی پی یو رو از مدل F ننداختیم. یعنی شما میتونید با یک نقطه سی پی 12 F هم هزینه‌ات یکم بیاری پایین‌تر، مثلا بری جای رم 16 بکنید 2 تا رم 16 بکنید 32. خب خیلی جواب کار میکنه. تو مثلا وارزون موبایل یکی از مسائلی که داره یه بخشش رم بازی که 12 گیگ فقط خودش رم میخواد و میتونید این تغییرات انجام بدی. و اینکه امیدوارم از این ولاگ خوشت اومده باشه. بچه‌ها ما این ولاگ‌ها رو میسازیم برای اینکه شما جواب سوالاتتون رو بگیرید، موقع خرید بدید و چیکار بکنید برای گرفتن و دریافت اطلاعات که بدونید آقا میتونی با یه هزینه کمی هم شروع بکنی به گیم زدن، به کار انجام دادن، به نام استریم کردن و این چیزی تو ذهنت بزرگ نپرورون که وای من چیکار کنم. ما روزهای اول تجربه آنچنانی نداشتیم، خودی کار کشید بالا، خود شروع کردیم به اضافه کردن و ساخت این تجهیزات که حالا ولاگاشو واسه میذارم با کمترین هزینه. شاید مثلا حالا توی ویدیوهای بعدی میبینید یه سری تجهیزاتی که اومدیم با کمترین هزینه با یه سری چیزای خیلی ساده انجام دادیم برای اینکه بخوام هم کارمون رو قشنگ‌تر و زیباتر بکنیم، هم بخوام هزینه زیادی بابتش ندیم. چرا؟ چون همه عزیزان بتونن از پس این هزینه‌ها بر بیان و بتونن این کار رو انجام بدن. امیدوارم این ویدیو لذت برده باشید. لایک سابسکرایب یادتون نره. بکوبید من حتما با کامنتاتون نو انرژی بدید. 1 2 سوالاتون رو بپرسید، من به شخص میام جواب میدم بهتون. در انتهارم یه دونه پلیلیست و یه ویدیو خفن گذاشتم واسه شک نکنید اونم ببینید به نفعتون. دمتون گرم. شما رو به خدا ممنون می‌سازم. خدا نگهدار. خدا قوت به همتون. خدا نگهدار. در دنیای این بازی ما چالش‌ها رو دست به یکی مثل یه شاه، رویاراتو میبریم به اوج امپراتوری که تو اینجاست به جنگ. تو این دنیا پر از ماجراجویی، پادشاهی میکنیم با هر